مسئله 2.25. این مسئله میگه که توان یا قدرت از چرخ‌دنده آ وارد یه مجموعه چرخ‌دنده‌ای میشه و از چرخ‌دنده C خارج میشه. این وسط یه چرخ‌دنده‌ای به اسم چرخ‌دنده B هست، به عنوان چرخ‌دنده هرزگرد که انتقال قدرت میکنه بین چرخ‌دنده A و چرخ‌دنده C و نیروی Fn برابر با 5500 نیوتن از طرف چرخ‌دنده A و از طرف چرخ‌دنده C به این چرخ‌دنده B وارد میشه. میگه برآیند این دوتا نیروها رو که از لحاظ مقداری 5500 هستن رو به دست بیارید. خب برای اینکه بین این دوتا بردار 5500 تایی بیایم برآیند حساب بکنیم چند تا راه حل هست. یکی از راه حل ها اینه که بیایم زاویه بین این دوتا بردارها رو حساب کنیم. زاویه بین این دوتا بردار اگر بخوایم حساب کنیم چقدر میشه؟ ببینید بردار Fn با محور عمود زاویه 20 درجه میسازه. بردار Fn این طرفی هم یه 20 درجه اینجا داره، از این طرف هم یه زاویه 45 درجه اینجا خواهد داشت به خاطر مثلثی که اینجا وجود داره و این زاویه 45 درجه است. پس یه دونه 65 درجه اینجا داریم و یه دونه 20 درجه هم اینجا. پس این دوتا بردار با هم دیگه زاویه 85 درجه میسازن. خب حالا میتونیم برآیند این دوتا بردار رو حساب کنیم. برآیند دوتا بردار میشود رادیکال اولی به توان 2 یعنی 5500 به توان 2 به اضافه دومی به توان 2 5500 به توان 2 دوتاش از لحاظ مقداری اندازه هستن به اضافه 2 برابر اولی در دومی در کوسینوس زاویه بین کوسینوس 85 درجه. زاویه بین دوتاش 85 درجه. خب این مقدار رو اگر حساب بکنیم میتونیم برآیند دوتا بردار رو به دست بیاریم. یعنی 5500 به توان 2 به اضافه 5500 به توان 2 به اضافه 2 ضرب در 5500 ضرب در 5500 ضرب در کوسینوس 85 درجه. ازش رادیکال بگیریم مقدار آر می شود 81 10 نیوتن. 8110 نیوتن. راه دیگه هم داشت، میشد هر کدوم از این نیروها رو تجزیهش کرد با استفاده از نسبت‌های مثلثی تجزیهش بکنیم به مؤلفه‌های افقی و عمودی. مؤلفه‌های افقی رو با هم جمع کنیم، مؤلفه‌های عمودی رو با هم جمع کنیم و بعد بینشون برآیند بگیریم. این راه کوتاه‌ترین راهی هست که میشه رفت.